در یکی از مجالس که یزید در حضور اسرای اهل بیت علیهم السلام و سرهای مقدس شهدا تشکیل داده بود، به دستور او مأموران خطیبی را در مجلس حاضر کردند تا به بدگویی از امام حسین علیه السلام و پدر بزرگوارش بپردازد. خطیب بر منبر رفت و پس از حمد و ثنای الهی از امیرالمؤمنین علی علیه السلام و امام حسین علیه السلام به بدی یاد کرد و تا می توانست در مدح و ستایش از معاویه و یزید مبالغه کرد. بعد از سخنان او امام سجاد علیه السلام برخاست و با صدای بلند خطاب به آن مرد فرمود: وای بر تو ای سخنگو، خوشنودی آفریدگان را با خشم آفریدگار معامله کردی و آتش جهنم را بر خود خریدی. آنگاه فرمود: ای یزید، اجازه بده تا بر این چوبها بالا بروم و سخنانی بر زبان آورم که هم خوشنودی خداوند در آن باشد و هم کسانی که در اینجا نشسته‌اند پاداش و ثواب ببرند. یزید نپذیرفت، ولی مردم گفتند: ای امیر، اجازه بده تا بالای منبر برود، شاید چیزی از او بشنویم. یزید نپذیرفت، اما سرانجام با اصرار زیاد مردم اجازه داد تا امام سجاد به ایراد سخن بپردازد. امام سجاد فرمود: ای مردم، 6 چیز به ما عطا شده است و به 7 چیز بر دیگران فضیلت یافته ایم: دانش، بردباری، بخشندگی، فصاحت، شجاعت و محبت در دلهای مؤمنان. 6 فضیلتی است که به ما عطا شده است و اما 7 چیز که خداوند ما را بدان بر دیگر مخلوقات جهان برتری داد از این قرار است: رسول خدا محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم از ماست، صدیق و راستگوی این امت علی علیه السلام از ماست، جعفر طیار از ماست، حمزه شیر خدا و شیر رسول خدا از ماست، سرور زنان عالم بتول سلام الله علیها از ماست، 2 سبط این امت و 2 سرور جوانان بهش از ما هستند. پس هر کس مرا میشناسد که میشناسد و برای کسانی که مرا نمیشناسند حسب و نسب خیش را باز میگویم. و آنقدر اهل بیت علیهم السلام را معرفی کرد تا آنکه صدای گریه و زاری مردم بلند شد و یزید از بیم برخاستن فتنه به مؤذن دستور داد که برخیزد و اذان بگوید. هنگامی که مؤذن گفت: اشهد ان محمدًا رسول الله، امام سجاد از بالای منبر رو به یزید کرد و فرمود: ای یزید، آیا این جد توست یا جد من؟ اگر بگویی که جد توست دروغ گفتی و اگر بگویی که جد من است پس چرا خاندانش را کشتی؟